بزنینش تا وقتی این عشق و عاشقی از سرش نیفتاده به زدنش ادامه بدین. فهمیدین؟ ببرینش. صبر کن. بیشتر از این نمیتونیم حاج آقا. اون به جز عشق هیچ جرم دیگه این نداره. منو ببخش. عاشق بودن جرم محسوب نمیشه. بلندش کنن. شیر گرم بهش بدین. همراه هم بیاین حاج آقا. به خاطر حرف رئیسمون نمیتونم بیشتر از این بیشرف باشم. بریم حمید. پس قسمت میدم که دیگه اینطوری نخندی. اون جلوی بابا و عمران مقیس حسابی کتک خورد. حمیدم ازش فیلم گرفتی. میام بهت نشون میدم. ببینید حاج آقا، من از عمد گزارشی رد نکردم، چون میدونستم این قضیه اونقدر هم که فکر میکنید حاد نیست. یعنی از نظر شما این قضیه خیلی حاد نیست؟ نه منظورم این نیست. ببینین یه سری مسائل هستن که با گوشمالی حل میشن و همینجا دفن میشن. اگه بخوام گزارش رد کنم اون وقت باید به دادگاه رای بدم که مصیبت میشه. بعد تاریخ مشخص میکنن که شما باید برین اونجا، اونم باید بره. بعد آبروتون میره حاج آقا. برای چی باید آبروم بره؟ ببینین حرفایی که تو بازجویی زده شد به جز شما 2 نفر دیگه هم شنیدن. حالا ممکنه شنیده باشند یا نه، اما حرفایی که اونجا زده میشه بیشتر از 50 نفر میشنون. اگه خبرنگارا اونجا حضور داشته باشن که دیگه کل شهر میفهمن. بعد از این همه شکنجه‌ای که شد بازم از زدن حرف دلش نترسید. اون به دخترتون علاقه داره. اگه همین حرفو تو دادگاه بزنه، کسایی هستن که ممکنه با شنیدن حرفای عاشقانش مثل من دلشون به رحم بیاد و اقدامی بکنن. برای همین میگم حاج آقا بذارید بره، ازش بگذارین. اگه دوباره خطایی کرد حالشو جا بیارین. با مسئولیت شما ولش میکنم. باشه، با مسئولیت من ولش کنم. بذارید بره دایی، همین گوشمالی برای اشتباهش کافیه. اگه یه ذره غیرت داشته باشه دیگه این طرفا پیداش نمیشه. حمید بلوتوثتو روشن کن، اون ویدیو رو برام بفرست. باشه، قبوله. اون خبیثو آزاد کنیم. خداحافظ. گوش کن نظیر خان. بله قربان. قیافه اون پسر آخریه که تیشرت تنشه رو یادت میاد؟ بله یادمه. یه روز این آشغالو به هر بهونه‌ای شده بگیر، بدون اینکه به من بگی تا میخوره بزنش. حتما قربان. بعدش هم عذرخواهی میکنه. بله درسته قربان.
یه لحظه بلندش کنین. بلندش. بیارش اینجا. بشین اینجا. حالا درست شد. بزنینش. بس کن دیگه. قطعش کن. نه وایسا، بذار حرفای این پسری بدبختو بشنویم. بگو. زلیخا رو از کجا میشناسی؟ اون روز که رفته بودی دیدنش زلیخا چه نقشی داشت؟ تقصیری نداره. یا تو خیابون دیدمش، دویدم رفتم سمتش. خیلی عصبانیش شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. تو که گفتی ازت متنفره، پس چرا دویدی رفتی سمتش؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد. موبایلو بدین به من مامان. یه لحظه میخوام به زلیخا نشون بدم.